کسی که کل شبا بالا سرم نشسته و برای زندگیم دعا کرده، یعنی دخترم، الان نمیخواد ریختمو ببینه. هوری، به بابا نگاه کن. یعنی تو بیقراری منو نمیبینی؟ مجبوریم و بیچارگیمو نمیبینی؟ هوری، تو سرتو میذاشتی رو سینم و با قلبم حرف میزدی. هوری، نمیخوام سرتو پایین ببینم. میخوام حال قلبمو نشونت بدم، چون توش به جز تو هیچی نیست دخترم. وقتی میبینم هر روز ازم دور میشی دلم میخواد بمیرم. دل تو دلم نیست. دختر عزیزم، من مجبورم اینو بفهم. آدم میتونه ببینش همه چیشی داره میره، ولی نمیتونه رفتن آبروشو ببینه. تا آبروی منی، دختر منی. عزیزم بابا، تو دختر کسی هستی که به خاطر آرزوی مادری که بزرگش کرده داره دخترشو تقدیم میکنه. پدری که همه نفسشو برات میده نمیتونه یه آرزوی کوچیکو فراموش کنه. نمیتونم به عقب برگردم. نمیتونم دخترم. همراه این بیمار کیه؟ کسیو نداره، تنهاست. بابا این همون مریضیه که در موردش بهت گفته بودم. بابا
کیو که میخوای واسه عروسی دعوت کنی اونو اسمشو اینجا بنویس. ولی اول از همه اسم مهمونای خودمو بنویس. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ بیا بنویس. محمد جمال الدین. میخوام اولین کارت عروسیم به اسم جمال باشه.